نکته خیلی جالبی رو مطرح کردید. به سوالی که بعداً من می‌خواستم مطرح بکنم کاملا برمیگرده و اونم صحبت کردن راجع به کمونیسم توی اوضاع حاضر همین دهه اخیر. خیلی این سوال مطرح میکنن، میگن خب این دنیا بهتر خیلی حرفای خوبی میزنه، خیلی آرمانای خوبی رو مطرح میکنه، خیلی خوبه دنیا اینطوری بشه که این برنامه میگه، ولی با توجه به شکست شوروی و تجربه شوروی رو مطرح میکنن و اینکه خب از کجا معلوم که این شدنی باشه، بشه عملیش کرد. شما در مقابل این سوال کلی چی میگید؟ در مقابل این که از کجا معلوم بشه این حرفا رو پیاده کرد؟ بله. به نظر من این سوال درستی نیست، برای اینکه اولا دنیا هیچ وقت مطابق پیش بینی کسی جلو نرفته. الان اگه کسی تو سال 1350 ازش می‌پرسن آقا آخونده یه روزی میان سر کار، شما گفتن ممکن، چطور ممکن آخونده بیان سر کار؟ اینا که میرن سر قبر روزه میخونن و بعدم پول میزنن کف دستشون و پیش مطرود و مای مسحکی هستن تو پیش مردم، چجوری ممکنه این روز بیان سر کار؟ بعد دیدیم که وقتی آخونده به درد آمریکا خوردن اومدن سر کار برای مثال. در نتیجه هیچ دنیا خیلی جاش کی فکر میکرد که مردم پاورانه ویتنام بتونن آمریکا رو بکنن بیرون از کشورشون؟ نکردن. کی فکر میکرد که الان ما بتونیم تو اقصانقاط جهان بشینیم و بریم پشت کامپیوتر با 4 تا جمله همون لحظه با تمام دنیا بتونیم تماس بگیریم، هر کدوم به تنهایی بتونیم شبکه تلویزیونی یا رادیویی بذاریم رو شبکه بین‌المللی اینترنت و همدیگه خبر کنیم؟ کی فکر میکرد جنبش اعتراض به سرمایه‌داری میتونه از طریق اینترنت همزمان در آمریکا و اروپا خودش سازمان بده که همین چند هفته پیش نمونه دیگه شد. در حال دنیا به شدت مخالف انتظارات حرکت میکنه و خیلی چیزایی که به نظر ناممکن میاد کاملا ممکن به نظر میشه بعد از 7-8 سال. در نتیجه من زیاد به اون جنبه‌ای که چرا تا حالا نشده یا تجربه‌های منفی در گذشته بوده روی به نظر نباید حساب کرد. مثلا یه آدم منصف و عاقل باید بشینه به این فکر کنه آیا یک چنین چیزی، یک چنین افقی نیروی مادی برای تحقق و جنگیدن براش هست؟ آیا شانس پیروز شدن داره؟ آیا کاملا پادر هواست یا نه یکی از احتمالات که جامعه میتونه به سمتش بچرخه؟ به نظر من اگه کسی بنشست که این کاملا پادر هواست، یعنی این بحثا کاملا نشدنیه، نیرویی که نمیگن تو صحنه نیست، عینیت نداره، خب طبعا نمیتونه با این خط هم سوی داشته باشه. ولی به نظر من بخش اعظم کسایی که به خصوص خودشون مزدگیرن دارن کار میکنن، از صبح تا شب میرن و مشتری پیدا میکنن برای بنیه کاریشون و فکر میکنن آخه دنیا که نمیتونه بیشتر از اینطوری اونه، میتونن قبول کنن که این نیروی عظیم طبقه کارگر و این نیروی عظیم آزادی خواهی که خیلیشون کارگر نیستن، نیروی عظیم برابری طلبی که فکر کنم 50% جامعه جهان توشه به خاطر اینکه زن هستن و تبعیضن، آیا اینا میتونن با همه دنیایی رو بسازن که مبناش بر این نباشه که یه اقلیت چطور سود میبره، بلکه مبناش بر این باشه که هر کسی بتونه یه جوری به جامعه بگه چه کمبودایی داره، چه نیازایی داره، جامعه بشینه برنامه بریزه که چجوری میشه اینا رو برطرف کرد، به نیازا پاسخ گفت و تولید اونطوری سازمان بده. این عملیه. اگه 60 سال پیش میگفتن عملی نیست، الان دیگه قاعدتا باید عملی باشه. الان من و شما میتونیم بشینیم به هر مرجع برنامه‌ریزی بدون حتی ما شخصا چی میخوایم، نمره پامون چنده، اندازه کت و شلوار اون چنده، چه کتابی میتونیم بخونیم، چقدر احتیاج به چه چیزی سرگرممون میکنه، چقدر میتونیم کار کنیم، چه روزایی میتونیم بریم سر کار، همون به سادگی میتونیم رو به اطلاع برسونیم با شبکه‌های فعلی و به سادگی با آسان‌ترین مدل‌های ریاضی و برنامه‌ریزی میشه فهمید که هر کسی باید از صبح تا شب چیکار بکنه تا این سیستم کار بکنه. در نتیجه سوسیالیسم هیچ وقت با اندازه الان از نظر عقلی عملی نبوده، از نظر فنی عملی نبوده، هیچ وقت با اندازه الان ساده نیست که آدم بتونه در ظرف 6 ماه به همه بچه‌های آفریقا واکسن بزنه. هیچ وقت با اندازه الان عملی نبوده که آدم مسئله رو حل بکنه. الان میشه اتفاقا کرد. یه قرن پیش شاید وقتی که 80 سال پیش انقلاب بولشویکی شد ممکن بگن آقا دوره چراغ موشی هنوز برق نکشیدن خیلی جا، ولی الان کسی فکر کنه که دنیا نمیتونه یه سیستم عقلایی بذاره سر کار که بگه آقا به جای اینکه به سود مایکروسافت و آی بی ام و به شرکت اسلحه سازی فکر بکنیم، به جای اینکه به سود سیستم بانکی فکر کنیم، ببینیم این آدما فکر بکنیم که دارن زندگی میکنن و ببینیم کی چی میخواد، چی کم داره، چه نیازی داره، کجا دکتر کمه، کجا دکتر زیاده، کیو باید آموزش داد در چه جهتی که به جامعه بتونه به نیازه همه رسیدگی بکنه. امکانات مالیش هست، امکانات مادیش هست. یه فقره بمباران یوگسلاوی
به اندازه تمام خرج بهداشت آفریقا بمب هدر داد. یعنی پولی که خرج بمباران یوگسلاوی کردن باعث میشد آفریقا از بیماری ایدز نجات داد با اون پول. درش امکانش هست. همین الان انتخابات آمریکا صحبت یه بحث اصلیش اینه که این پول چند صد میلیاردی عظیمی که به خاطر 10 سال رونق اقتصادی و چلوندن مردم به عنوان مازاد اصطلاح سورپلاس مازاد بودجهشون دارن و چجوری خرج کنن، خرج کی بکنن، بدون پول دارن یا برای مثال نگه دارن برای خرج کاری بکنن. منبع مالیش هست، امکانش هست، تکنولوژیش هست، عقلش هست، نیازش هست، اطلاعاتش هست برای که سوسیالیسم عملی بشه. سوال اینه که آیا اراده سیاسیش هم هست؟ آیا نیروی هست که بتونه مقاومت دقیقاً این بورژوازی قولاسا و این طبقه سرمایه‌داری که الان دیگه تا دندون مسلح و کنترلش رو همه جای جهان گسترده رو بشکنه؟ کمونیسم راجع به اینه که بله این قدرت هست، این قدرت به جهانی طبقه کارگره، نیروی سرمایه، قدرت سرمایه، عظمت سرمایه در یک حلقه قبلی این سیکل عظمت و قدرت نیروی این طبقه است. آدمایی که میرن کار میکنن، وقتی میگم طبقه کارگر منظورم فقط کسایی نیست که با آچار کار میکنن، کسایی که میرن تو روند تولیدی کار میکنن و کارشون رو میفروشن، بخشی از تقسیم کار جهان هم برای ساختن چیزا، برای ایجاد خدمات، برای ایجاد امکانات. و این آدما از این قدرت عظیم ایناست که با ضرب در منهای یک میشه و به صورت قدرت عظیم سرمایه خودشون نشون میده. قدرت این ارتش، قدرت این کارگراست، قدرت این دولت ها، قدرت این کارگراست که به این شیوه تو سیستم سرمایه‌داری خودشو در دست اون اقلیت نشون میده. این میشه ازشون پس گرفت. عملیه، به یه معنی خیلی چیز دیگه عملی نیست. شما اگه بگید میشه در ایران برای مثال یه جامعه ساخت که درش همه این بازجوها، همه این شکنجه‌گرا، همه این لومپنایی که سر کارن دموکرات میشن و میان به رأی همدیگه احترام میذارن، رأی میدن و رأی میگیرن و آزادی بیان همدیگه رو رعایت میکنن، من میگم این تخیلیه. این خیلی تخیلیه که شما یه سرمایه‌داری در ایران داشته باشی که احترام بذاره مردم. برای که سود نداره، احترام نمیذاره، فرهنگش هم هست، مذهبش هم هست که سر مردم ببره. ولی کاملا عملیه که طبقه کارگر ایران پاشه بیاد تو میدون قدرت رو بگیره، جامعه متمدن درست کنه. این که خیلی عملی تره. انتظار این که بورژوازی دموکرات تو ایران داشته باشیم و جامعه شبیه فرانسه توسط بورژوازی بدبخت زورگوی ایران، این کادر هوا خیالی. انتظار این که طبقه کارگر ایران که منفعتی توی ظلم و ستم نداره بیاد قدرت رو بگیره و یه جامعه متمدن درست کنه، کاملا عملی. میخوام بگم سوسیالیسم باید به این مبنا قضاوت شد. آیا نیرویی که میگن میتونه باشه بالقوه وجود داره؟ آیا این سیستم عقلاییه؟ آیا این نیازه وجود داره که اینا میگن؟ آیا این تضادها وجود داره؟ آیا این راه حل عینی یا نه؟ اگه عینی باشه وقتی که به نظر سوال برمیگرده به این سوال کننده که ولی شما شرکت میکنی یا نه؟ چون واضحه اگه دقیقاً باید میگه اگه شما شرکت کنین میشه. شعار ماست این. اگه شما بیاد میشه دیگه. اگه هر کی بشینه کنار گفت خب معلوم نمیشه. ولی اگه بنا به قبول کنیم که این سیستم آینده بشریت از این طریق، نجات بشریت از این طریقه، اون وقتی که بهش پیوست، اگه به پیوندن قطعا میشه. قانع کردن مردم، به خصوص مردم زحمتکش، مردم شریف، مردمی که از طریق چلوندن دیگران زندگی نمی‌کنن، به اینکه سوسیالیسم راه نجاته و اینکه باید میشه بهش پیوست کارسازه سخت نیست. رسانه‌ها و به اصطلاح سخنگویان طبقه حاکم و اساتید دانشگاهشون و کسایی که پول خرجشون شده که اینو رد بکنن هستن که بیشتر این استدلالا رو پرت میکنن. وگرنه ما هیچ مشکلی تو قانع کردن یه آدم شریف متعارف به اینکه این بعد به این جنبش کمونیستی پیوست و این کار رو براش تلاش کرد نداشتیم. مشکل همیشه وقتی میشه که فلان استاد دانشگاه تشریف میاره و میگه که این کار تخیلیه، یا فلان روزنامه‌نگاری که دوره دیده تو جنگ سرد میاد میگه که قرار نمیشه، یا کسی که بالاخره منفعتش ایجاد میکنه که اینطوری نشه، منفعتش ایجاد میکنه کمونیسم روش نکنه، خب میاد میگه بله نمیشه، عملی نیست. به نظر ما کاملا عملیه، سخته ولی عملیه. یه سوال دیگه که لااقل من خودم دارم این هست که شما چقدر کار کردید واسه نوشتن این برنامه؟ چون بعضی تیکه‌هاش هست که در جزئیات خیلی دقیقی رفتید توی، برای مثال فرض کنید مطالبات در مورد بهداشت عمومی یا خیلی جاهای دیگه. می‌خواستم خود شما چه مدت طول کشید تا برنامه رو نوشتید؟
از روزی که این برنامه قرار شد نوشته بشه تا روزی که نوشته شد فکر کنم 2 سال طول کشید اگه بیشتر نبود. ولی معنیش این نیست که تو این 2 سال مدام پشت میز مشغول نوشتن برنامه برعکس ول میشد و تو دوره‌های کوتاهی با فواصل زیاد این برنامه نوشته شد. احتمال تیکه سختش این چیزایی که شما میگین نبود، چون حالا وقتی به سنی میرسه و 10-15 سال مشغول مطالبه داشتن بود و نگاه کرد دوره نوشتن برای مثلا حقوق مجرمین، متهمین یا موازین دادگاه‌های منصف چی باید باشه کار سختی نیست، یا حقوق کودک به نظر من برای نوشتن که برای کسی که 6 ماه به این مسئله از یه درجه نزدیک نگاه کرده باشه یا علاقه‌مند باشه به وضع کودکان در جامعه، نوشتن یه سند یا یه سلسله مطالبات که بیانگر اصول خواستن راجع به حقوق کودک در جامعه سخت نیست. به نظرم بخش 2 به معنی بخش 2 برنامه نوشتن سخت نبود، بیشتر شاید به این معنی وقتی بود که آدم باید مطمئن بشه که خواست جدی و از قلم ننداخته که واضحه در این برنامه چند بار رفته اومده و دیگران راجعش اظهار نظر کردن، تذکر دادن، اینا هم خودش کمک کرد. سختیش بخش اول بود به اضافه انتخاب این که بخش اول این بخش اصولی و بخش ارائه نقد و ارائه تبیین اون از جامعه سرمایه‌داری و اصول نقد سوسیالیستی، به این معنی که روان درستی رو انتخاب کنین، اسلوب نگارشی مناسبی هم چیکار انتخاب کنین، متوجه بشیم چه فصل بندیایی باید داشته باشه، انتخاب کنیم که مثلا این 6 بند داره یا 8 بند داره و اینا سر تیتراژ چیه و اینکه کدوم جمله زیادی تو این بحث، کدوم جمله زیادی نیست، کدوم نکته از قلم افتاد. سختی کار به نظر من در بخش اول بود. بخش دوم الان خیلی روشن می‌فهمه که بله ما یادمون رفت راجع به اضافه کاری حرف بزنیم، حتما بند اضافه کاری رو اضافه کنیم، ولی وقتی که داری شما یه فرصت یه صفحه و نیمی دارید که انتقادتون از سرمایه‌داری موجز بیان کنید، این وقت میگیره به خاطر واقعا کم بودن کاری که حجمی که بعد داری برای کارت، که به یه معنی بخش اولش طول کشیده بیشتر. منتها شاید مثلا اون مقدار کار معینی که شده، چون کار نوشتنم اینطور نیست که اون وقتی که شما پشت میز میشینید وقتی نیست که صرفش کردید، اون تمام لحظات با شماست تا وقتی که بالاخره نوشته بشه. نمیتونم دقیق به شما بگم چقدر طول کشید، ولی کل روند و تصویب این که ما یک برنامه بنویسیم تا وقتی بالاخره نوشته شد و به کنگره داده شد و کنگره تصویب کرد فکر کنم حدود 2 سال طول کشید. الان دقیقاً یادم نیست. فکر نمی کنید این مدتی که طول کشید به خاطر این بود که شما باید با یک چیزایی هم از نظر فکری و تحلیلی و اینها تصفیه حساب می‌کردید؟ یا اینکه یه جور دیگه هم این سوالو مطرح کنم، خود نوشتن این برنامه آیا برای خود شما نقطه عطفی بود از لحاظ سیاسی؟ برای من از نظر مفهومی نقطه عطف نبود، نه به این معنی که بگم من توی این روند نوشتن این برنامه یا با نوشتن این برنامه تعیین تکلیف کردم با یه مقولاتی که مثلا قبلا تعیین تکلیف نکرده بودم. یا شاید چیزی که شاید مد نظر شما مثلا بحث مسئله ملی، شیوه برخورد مسئله ملی یا مسئله دموکراسی، اینا نکات یا مذهب حتی به معنی اینا نکاتی است که خب توی نوشتن در حینی که این برنامه رو نوشتیم تو نشریات از مقاله می نوشتیم راجع بهش، این حرف درسته، ولی تا اونجا که به اصطلاح به برداشت داخلی خودم مثلا مسئله مربوط میشه من ابهامی نداشتم راجع به اینکه بعد راجع مسئله ملی چی گفتم. وقتی که این برنامه رو دست گرفتم میدونستم باید خواستم راجع مسئله ملی این باشه و اون کلیشه همیشگی نباشه، یا برای مثال دموکراسی رو باید به چه عنوان اینجا مطرح کرد، یا بحث اصلاحات و انقلاب باید چطور مطرح کرد. خیلی از این تمای این برنامه در یه دوره 3-4 ساله تو مبارزه فکری در داخل حزب کمونیست ایران و در چارچوب حزب کمونیست ایران مطرح شده بود. به یه معنی چون به اصطلاح خط کمونیست کارگری در نقد برداشته حتی مارکسیسم انقلابی برداشته که خودمون قبلش در حزب کمونیست ایران داشتیم به درجه فرموله شده بود و این سال روشنا بیان شده بود. به این ترتیب خود مفهوم سخت نبود، کار نو بود، یعنی نوشتن اینا به صورت یه سند موجز چند ده صفحه‌ای. شما خیلی آسان‌تر نوشتن یه مقاله 40 صفحه‌ای راجع به مسئله تا یه نوشته 5 صفحه‌ای که بخواد همون حرفو بزنه و مؤثرم بزنه. در نتیجه سختی کار انتخاب این بود که از بین تمام حالتایی که شما میتونید این بحث رو ارائه بکنید کدومش مناسبه، کدوم سلسله جملات بالاخره حرف شما رو خواهد زد. اینش برای من سخت بود، یعنی خیلی بهش فکر کردم تا بالاخره تصمیم گرفتم به این فرمت و شکل معین، ولی نفس تزی که باید مطرح میشد، نفس
تبیینی که باید میشد فکر کنم در مقطعی که شروع کردیم نوشتن داشتیم اینا رو. اینطور فکر میکنم. سوال بعدی من این هست که خب شما فکر میکنید که این برنامه تا همینجاش چه نقشی ایفا کرده؟ پیرامون خودش به طور عینی چه نقشی ایفا کرده؟ من فکر میکنم به طور برگشت ناپذیری هویت حزب کمونیست کارگری و خط ما رو تعریف کرده. یعنی این برنامه به نظر من شخصا خودم فکر میکنم اگه همین نوشته‌هایی که تو این 20 خورده سال که کم نیست رو بذارم پلا هم این یکی ازش میاد بیرون برجسته‌تر، به خاطر اینکه به خاطر جامعیتی که داره، به خاطر ایجازی که داره و اینکه پوشونده مسائل رو به یه معنی تمام حرف یه دیدگاه رو به یه معنی زده میشه پیدا کرد سرنخ هر تبیین رو تو خود این برنامه و بخش از شاید نکات نوعی بعدش مطرح شده برام. اهمیتش به نظر اینه که هویت مارکسیسم انقلابی رو به طور برگشت ناپذیر و به یه معنی تفسیر ناپذیری مسجل کرد، یه جا قرار داد. الان ما توی 7-8 سالی که از چاپ این برنامه میگذره یا از مطرح شدن این نظرهایی که توی این برنامه هست و فرمول شدنش دیگه رو این مسائل هیچ مشکلی نداریم، نوسان نکردیم و کاملا نشون میده که این چپی که این حرفاشه از خاندان تاکنونی چپ سنتی نیست، چه در ایران چه در اروپا غربی. نشون میده که اینا نه مائویستن، اینا استالینیست نیستن، اینا تروتسکیست نیستن، اینا خط مثلا خلقگرا نیستن، اینا چپ ضد امپریالیسم آمریکای لاتین نیستن، اینا یه جور معینی از کمونیسم. در نتیجه این معرفی که اول بحث تو هم اول صحبتمون بهش اشاره کردم انجام شد، این هویت تعریف شده. اینکه چقدر تونسته دور خودش نیرو جمع کنه، الان تازه داریم شاهد رشد تصاعدی کسایی هستیم که میپیوندن حتی به معنی به این برنامه، میپیوندن به این خط. یه سیر صعودی شتاب گیرنده‌ای داشته پیوستن به حزب کمونیست و نزدیک شدن به حزب کمونیست، به خصوص تو یه سال گذشته در ایران، یه سال نیم 2 سال گذشته در خود ایران. در نتیجه به یه معنی این برنامه داره اون نقشش رو تازه شروع میکنه بازی کنه که پرچمی بشه برای اتحادیه بسیار زیادی آدمایی که میخوان برای خطی مبارزه کنه. ولی به نظر من این لولای حزب کمونیست کارگری ایرانه، لولای خط کمونیست کارگری در ایرانه، چیزی که همه باید نگه بشه دوره پرچم. واقعا یه پرچمه، برخلاف خیلی از اسنادی که میان و میرن این یه پرچم شده مونده. هیچ جالبه که هیچ کس هم نمیگه بیایم حالا تصحیحاتی درش بکنیم یا یه بندی بهش اضافه کنیم. کسی این حتی نیاز مبرم حس میکنه که این برنامه رو بشیم خود دقیق‌تر بکنیم. اینقدر جای خودش به نظر من قرص کرده. خب الان بعد از 6 سال خود شما فکر نمی‌کنید که نیازی به تغییر و حق و اصلاح داشته باشه؟ تا اونجا که من فکر کردم بعضی از مطالبات خواسته رو باید بهش اضافه کرد که بیشتر دقیق شدیم درش. برای مثال اینکه حجاب اسلامی سر بچه جوان زیر 18 سال کردن ممنوع باشه. هر کی میخواد حجاب سرش کنه بعد 18 سالگی خودش تصمیم بگیره و دولت نباید اجازه بده دولت آزاد در ایران که هر فرقه‌ای بیاد با بچهش به عنوان خرگوش آزمایشگاه، خوکچه آزمایشگاه هر کاری میخواد بکنه. یکی یه چیز بکنه سرش، یکی فلان جا بدنش رو ببره، یکی فلان به فلان قیافه درش بیاره و از فلان چیز محرومش بکنه. دولت باید بگه بچه حقوقشون معلوم مسجل، نمیتونی شما بچه را از شنا کردن و راه رفتن و بازی کردن محروم کنی، از اینکه بخنده بده با همسنای خودش بازی بکنه. و این حجاب در مثال تحمیل رو هیچ بچه 9 ساله پا نمیشه بده اگه من برم پاچه بخرم بزنم سرم. در مثال بحث ممنوعیت حجاب اسلامی برای کودکان باید بیاد به عنوان بند از حقوق کودک و جای دیگه هم مطرح بشه. نکات اینطوری هست که میشه گفتش که بخش 2 به خصوص مشخصه رو در میشه صحبت کرد راجبش. در رابطه با اتفاقایی که توی 7-8 سال افتاده، من فکر میکنم شاید اگه الان این برنامه رو بنویسیم باید برگردیم و به مسیری که بعد از سقوط شوروی طی شد دوباره نگاه کنیم، بندایی داشته باشیم که نشون میده الان به کجا رسیده، نظم نوین جهانی چی شد، دنیای قطبی بالاخره به چه وضعیتی در اومد، دورنما افق انقلاب کمونیستی و رهایی کمونیستی در جهان چقدر آسان‌تر و چقدر سخت‌تر شده، وضعیت نیروهای طبقه الان چیه. به یه معنی نگاه مجدد به جهان سرمایه‌داری که الان هست و همینطور به کمپ کمونیسم، به کمپ طبقه کارگر هم که الان هست. اینم جاش بازه. تو واضحه که هر سندی رو بعد 5-6 سال نگاه کنیم میتونیم خیلی جاشو اصلاح کنیم. اگه دست به کارش بشیم ممکنه
جای بیشترش تغییر کنه، ولی اینا اون بنده اصلی که فکر می‌کنم میتونه تغییر کنه.